मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे ببین از مامانم معذرت خواهی کن. منم بهت قول میدم که بذارم اینجا بمونی. معذرت اونم از شما. هیچ وقت. این دختر آدم شدنی نیست. من بهت گفتم طلاقش بده. پسر همین الان این دخترها رو طلاقش بده. مامان من همه برگه‌ها رو آماده کردم. تو برو خودم برات میفرستمشون. برو بیرون. برو گم شو از اینجا. از خونمون برو بیرون. برو بیرون. مامان جون پولدار شدیم. هی آزادی پیل و آزادی پول خونه ثروت همه چی داریم. ماشینو بیار. کدوم رحیم؟ کدوم ماشین؟ این ماشین، این خونه همشون مال منه. برو بیرون. برو بیرون. سر راهت ریکشا بگیر. با ریکشا برو. برو.
چیکار کردی؟ تمنا دیگه تو زندگیم نیست. برای همینم عکسش هم نباید باشه. اما علی این دیگه اما نداره. الان تو کنارمی و من میخوام تو همیشه باشی. تو منو از غرق شدن نجات بده. علی من همیشه کنارتم. همیشه. مامان جون چرا این همه چیز آوردین؟ این چه حرفیه که میزنی اینی؟ دوستم و پسرش اولین باره که تو این خونه میان. باید ازشون پذیرایی آبرومندی کنیم یا نه؟ چه آبرومندی؟ شما با اینجور دروغا میخواین منو عروس اونا کنی؟ اینی تو چرا اینقدر منفی فکر میکنی؟ وقتی خوب فکر کنی خوبم اتفاق میفته. دوستم به اومدن به اینجا راضی شده. این برای من کافیه. و از طرفی رابعه خیلی ازت خوشش میاد. انشالله تو با یه خانواده پولدار و خوب ازدواج میکنی. پس از عذاب وجدان منم یکم کم میشه. مامان لازم نیست نگران من باشین. چرا لازم نیست؟ من میخوام به علی نشون بدم که بدون اونم میتونم دخترم و عروس یه خانواده محترم کنم. مامان شما هنوزم گیر علی هستین؟ اون چی کار میکنه، چی فکر میکنه برام مهم نیست. اون یه بارم پشت سرش رو نگاه نکرد ما رو ببینه. اون همه حسابای بانکیتون هم بسته. چطور میتونه همچین کاری کنه؟ مگه ما خانواده‌اش نبودیم؟ هیچکی خانواده‌مون نیست. مامان شما واسش چه کارایی که نکردیم؟ تا دیروز من اشتباه میکردم ولی الان اون اشتباه میکنه. و اگه تا دیروز من اونو از خودم نمیدونستم الان اون ما رو از خودش نمیدونه. پس نباید مقصر بدونیمش. فکر کنم اونها اومدن. لطفاً خیلی خوب رفتار کن انی. باشه؟ میخواستم آقای رافع رو ببینم. بهش بگین تمنا خانم اومده. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. سلام رابعه جون، خوش اومدی. بفرما داخل. خیلی خوشحالم که دیدمت. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. اینا چیه ناهید؟ شما اینجا؟ اون خونه و ماشین کجا و این محل کجا؟ حالا شما بفرمایید بشینید. چقدر گرمه. کولرم نداری؟ تازه اسباب کشی کردیم. تا 2-3 روز دیگه کولر هم نصب میشه. ولی الان اینجا نشستن خیلی سخته. نبیلم خیلی گرمش میشه. این تو هوایی گرم حالش بد میشه. شما چطوری اینجا زندگی میکنی؟ چقدر محل کثیفیه. من اگه دوستت نمیداشتم هیچ وقت اینجا نمی اومدم. میدونم رابعه، ولی ما از بچگی همدیگه رو میشناسیم.
محله ما هم همین جوری بود دیگه. بی خیال، با حرفای گذشته خودتو میتونی دلداری بدی اما منو نه. حالا این حرفا رو ولش کن. شما از خودتون پذیرایی کنین دیگه. من شیرینی‌های مورد علاقت رو سفارش دادم. بگیر. حتما از یکی از مغازه‌های این محل گرفتی. ما این چیزا رو نمیخوریم. آخه نبیل اگه بخوره مسموم میشه. شربت حتما میخورین دیگه. دخترم برو شربت ها رو بیار عزیزم. چشم مامان. من اگه میدونستم تو اینجا اسباب کشی کردی خودم نمی اومدم. تو رو میگفتم بیای. آها عزیز دلم رابعه، تو دوست خیلی عزیزم هستی. من میدونستم این مسائل کوچیک برات اهمیتی نداره. فرق که داره، ولی خب بهم بگو چرا منو اینجا دعوت کردی؟ رابعه، تو خودت در مورد وصلت انی و نبیل حرف زده بودی. منم فکر کردم که چرا این مسئله رو قطعی نکنیم. آره حرفش رو زده بودم، ولی اون زمان تو همسط خودمون بودی. اما الان من نمیتونم پسرمو با دخترتو نامزد کنم. اما رابعه، انی که خونه تو میاد. نبیل هم از انی خوشش میاد دیگه. خودت مگه نگفته بودی؟ تو که ما رو خوب میشناسی، پس این همسط بودن دیگه از کجا اومد؟ ببین ناهید، آدم باید با همسط خودش وصلت کنه. اگه منم قبول کنم، ولی بابای نبیل هیچ وقت قبول نمیکنه. فامیلمونم باید همسط خودمون باشه. ببین رابعه، دختر من خیلی خوبه. دختر باسواد و فهمیده ای هست. تو ببین اینا خیلی زود با هم دیگه به تفاهم میرسن. اون نبیل رو خیلی خوشحال نگه میداره و در ضمن هرچی نباشه این دوتا یه عمر با هم زندگی میکنن. تو چی میخوای ناهید؟ که زندگی پسرمو نابود کنم؟ پسر من همه عمرش خرج شما رو بده؟ وقتایی که دختر تو این محل به دیدنت میاد مردم ما رو مسخره نمیکنن؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تمنا خیر باشه. چی شده؟ اتفاق بدی افتاده رافع. چرا؟ چی شده؟ چرا اینقدر ناراحتی؟ چرا چمدون بستی؟ جایی میخوای بری؟ من از خونه خودم انداختم بیرون. بیرون انداختن؟ کی؟ اون شوهر عوضی و فریبکارم. اون چطور میتونه این کارو بکنه؟ اون خونه که به اسم تو بود. رافع اون من فریب داده. با فریبکاری همه اموال خونمو به اسم خودش کرده. ولی چطور این کارو کرده؟ نمیدونم. من فقط اینو میدونم که الان به کمکت نیاز دارم. حتما بگو چطور میتونم کمکت کنم؟ راستش رافع، من میخواستم واسه چند روز خونه تو بمونم. به محض اینکه یه جایی رو پیدا کنم از اینجا میرم. کتت من برات معذرت میخوام. مجبورم برای کار برم. تو حوصله‌ت سر نمیره؟
داییم همیشه میگفت که کار مهمتره. شما نگران نباش، من درکت میکنم. ممنونم حسنه. چرا؟ از اینکه کمکم میکنی و درکم میکنی. من تو رو خیلی اذیت کردم نه؟ من هیچ وقت از حرفات اذیت نشدم. واقعا؟ پس این حرف رو تو چشمام نگاه کنه ببین. تو دیرت نشده؟ نمیخوای بری؟ میدونی چیه؟ من نظرمو عوض کردم. شما نمیبینین؟ از کی مامان شما داره مامان منو تحقیر میکنه؟ شما براتون فرقی نکرد. مراقب حرف زدنت باش. ساکت شو انی، چت شده؟ من ساکت نمیشم. ما که بهشون التماس نکردیم، برعکس اینا اومدن خونه ما. اگه اینا نمیخواستن با همون وصلت کنن، پس چرا اومدن اینجا که تحقیرمون کنن؟ این دخترت خیلی زبون درازه. آهان، یعنی شما ما دخترها رو مثل یه شی میتونین انتخاب کنین یا نکنین؟ و اگه از خودمون دفاع کنیم بی ادب و بی حیا میشیم. به به، چقدر معیاراتون عالیه. اگه شما هم بخواین من با این پسر ازدواج نمی کنم. انی، مامان شما اصلا میدونین این نبیل چند تا دوست دختر داره؟ از چقدر دختر رو سوء استفاده کرده؟ حالا اومده منو رد میکنه؟ این چرا ردم کنه؟ من اینو رد میکنم. ناهید دخترت خیلی بیادبه. یه روز بالاخره یه دسته گلی به آب میده و هیچکی هم باهاش ازدواج نمیکنه. تا آخر عمرش هم مجرد میمونه. بریم مامان، اینا خانواده نامحترمی هست. انی چی کار کردی آخه؟ پس چی کار میکردم مامان؟ من خیلی خوب میدونم که نبیل چه جور پسریه، اما بازم با این وصلت موافقت کردم، فقط به خاطر اینکه شما خوشحال بشین. ولی یکی اینطوری تحقیرتون کنه نمیتونم تحمل کنم. چه احترامی انی. تو این دنیا فقط احترام به خاطر پوله. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن.
بگو رافه، تو به هم کمک میکنی؟ ببین تمنا، من واقعا میخوام کمکت کنم، اما چی کار کنم؟ میدونی که عریبا خیلی روم حساسه، خیلی دوستم داره. بالاخره اونم یه زنه. اگه بفهمه که تو اومدی اینجا واقعا نمیتونه تحمل کنه. اما رافه، تو که میدونی بین من و تو رابطه خاصی نیست. آره من میدونم اما اون که نمیدونه. خودت فکر کن، تو هم علی رو به خاطر شک ولش کردی. عریبا رو بهتر از هر کسی درک میکنی. اوه، عریبا تماس گرفته. الو جانم عریبا، چطوری عزیز دلم؟ خوبی؟ آره دارم میام. تمنا اومده. تا نیم ساعت دیگه خودم رو میرسونم. باشه یه رو به دیگه. باشه عزیزم، باشه میبینمت. قربونت. فعلا خدا نگهدار. خداحافظ. داری میری تمنا؟ آره رافه، میدونی تو زندگیم اینقدر آدم رو دیدم که عوض شدن که باورم نمیشه. وقتی عزیزان منو تنها گذاشتن، از تو چه توقعی هست؟ معذرت میخوام تمنا. میتونم یه چیزی بهت بگم؟ بگو. چرا پیش علی نمیری؟ من چطور میتونم پیش اون برم رافه؟ الان اون آدم برای من یه غریبه است. علی همیشه عاشقت بوده، الانم دوستت داره. رافه، من اون دوست داشتن و خودم نابودش کردم. ببین تمنا، عشق علی واقعیه. عشق واقعی هم هیچ وقت از بین نمیره. علی زمانی دوستت داشت که تو هیچی نبودی. حرف منو قبول کن، برو پیش علی. همچین عشقی رو از دست نده. ها؟ مرسی رافه. کجا میری؟ تمنا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. منظورت چیه؟ خب منظورم اینه که تو این هوای خوب، اونم کنار یه همچین همسر زیبایی، کسی دیوونه است مگه بره سر کار؟ علی چی داری میگی؟ مردم منتظرتن. یالا برو. واقعا دلم نمیخواد برم. از وقتی اومدم کار میکنم، حتی اینجا، و هیچ جایی برای تفریح نبردمت. پس منم خیلی ناراحت شدی نه؟ من خیلی معذرت میخوام هستم. من هیچ وقت از تو حرفات ناراحت نمیشم علی. همین که کنار همین برای من کافیه. ما همه ی عمر کنار همین، همه ی عمر. اینو بهت قول میدم. حالا برو دیگه، دیرت میشه. واقعا جالبه. شوهر میخواد پیش زنش باشه، زنش میخواد اون از خونه بیرون بفرسته. اینم رسم جدیده. ای بابا، این حرفا رو بعداً هم میتونی بزنی. برو دیگه یالا.
آقای پلیس لطفا بهش بگو دیشب ما کجا بودیم. تمنا این داره دروغ میگه. من و حسنا تمام شب و تو بازداشتگاهش بودیم. تمنا باور کن، من دارم راستشو بهت میگم. اون پسر علی کاظمی و اون دختری که همراهش بود و من تو بازداشتگاه نگه داشتم تا اون نتونه به عروسیش برسه. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.